25 می 2012 یه ویدیوی خیلی ترسناک توی سایت bescore.com منتشر شد. اون ویدیو به قدری وحشتناک بود که تمام بازدید کننده ها خودشون رو گول می‌زدن که اون یه ویدیوی کاملا جعلیه. ولی خیلی زود مشخص شد که اون ویدیو با یه سلسله ویدیویی که طی سالهای اخیر توی bescore.com منتشر شده بود مرتبطه. ویدیوهایی در رابطه با شکنجه و قتل گربه‌ها. امروز قراره در مورد گربه‌ها صحبت بکنیم. اگه مثل من عاشق گربه‌ها هستید، ویدیوی امروز ممکنه خیلی عصبانیتون بکنه. ولی اگه بنا به هر دلیلی گربه‌ها رو دوست ندارید یا ازشون خوشتون نمیاد، تنها خواسته من اینه که حداقل سر به سرشون نذارید. Hi, my name is Luca. Magnot is my last name, Magnotta. Hi Luca, how are you today? Good, how are you? Good. شخصی که میخوایم امروز در موردش صحبت بکنیم و همه با اسم لوکا مگناتا یا لوکا مگنوتا میشناسن. ولی در واقع این اسم اصلیش نیست. این اسمیه که بعدها روی خودش گذاشته. اسم اصلیش یه اسم طول و دراز و خیلی عجیب غریبه. کلا پرونده امروز عجیب غریبه. فردی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم عجیب غریبه. از اسمش شروع میکنم. اریک کلینتون کرک نیومن که خب اریک اسمش که هیچی، کلینتونش اون کلینتش از اسم کلینت ایستوود برش داشتن، همون تهیه کننده و کارگردان معروف. کرک هم کرک داگلاسه. واقعا از همین بیس ماجرا میتونید بفهمید که با چه خانواده‌ای سر و کار داریم وقتی که همچین اسمی رو روی بچه‌شون گذاشتن. البته کلا ما اریک رو لوکا قرار صداش بکنیم. هی نمیخوام بگم اریک یا لوکا یا لوکا یا اریک. پدر و مادر لوکا کلا آدمای عجیب غریبی بودن. مادرش آنا یورکین از این زنای خیلی وسواسی بود. خب آدمای وسواسی کلا آدمای عجیبی هستن. اونایی که خیلی وسواس شدید دارن، ولی مادرش از اونایی بود که وسواسش واقعا کل خانواده رو داشت عذاب میداد. هر موقع میخواست خونه رو تمیز بکنه، بچه‌ها رو از خونه پرت می‌کرد بیرون، یعنی تو سرما، تو گرما. حتی بعض وقتا وقتی که بچه‌ها، چون که 3 تا بچه بودن، وقتی که بچه‌ها با هم دیگه می‌خواستن بازی بکنن، بهشون میگفت که برید بیرون بازی بکنید. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی که با هم دیگه می‌خواید بازی کنید، خونه رو کثیف می‌کنید. بعد موقعی هم که بیرونشون می‌کرد، درو از روشون قفل می‌کرد که بنا به هر دلیلی نتونن دوباره برگردن توی خونه تا زمانی که مادر بهشون اجازه بده. بچه‌ها خب مثل هر بچه دیگه‌ای حیونا رو دوست داشتن. یه بچه خرگوش گرفته بودن، خیلی ازش مراقبت می‌کردن و دوستش داشتن. ولی خب خرگوش‌ها وقتی که دیگه یواش یواش بزرگ میشن، البته من خرگوش داشتم، خرگوش‌ها کلاً زیاد کثیف می‌کنن. خب کثیف می‌کنن دیگه، خونه رو کثیف می‌کنن دیگه، مدلشونه، کارش هم نمیشه کرد. مادره به خاطر وسواس شدیدی که داشت، یه بار بچه خرگوش‌ها رو از خونه میندازه بیرون. بچه خرگوش‌ها هم از سرما یخ میزنه و از دنیا میره. از اون طرف پدر لوکا مشروب زیاد میخورد، دائم الخمر بود و خانواده‌اش رو خیلی اذیت میکرد، بچه‌ها رو کتک میزد. توی خیلی از پرونده ها این جمله ها رو میشنویم دیگه، کسی که دائم الخمر خانواده‌اش رو میزنه دیگه، این چیز عجیب غریبی نیست. پدر لوکا به جز دائم الخمر بودن، اسکیزوفرنی هم داشت دیگه. خودتون تصور کنید که این بچه‌ها توی چه شرایطی داشتن زندگی میکردن. وسواس مادر لوکا از یه جایی انقدر شدید شد که دیگه دلش نمیخواست بچه‌هاش حتی مدرسه برن. به خاطر اینکه با خودش فکر می‌کرد خب میز و صندلی‌ها کثیفن، بچه‌ها به هر حال توی مدرسه ممکنه احتیاج پیدا کنن برن دستشویی. بعد کلا فوبیا داشت دیگه، به میکروب و جرم و این چیزا فوبیای شدیدی داشت. برای همینم به بچه‌ها گفت که اجازه ندارن دیگه برن مدرسه. بچه‌ها رو نگه داشت توی خونه و خودش بهشون درس میداد. همین اول کاری خیلی چیزهای مشابه با پرونده هفته پیش دارم میبینم توی این پرونده هم. بچه‌هایی که توی خونه پدر مادرشون میذارنشون و بهشون درس میدن، خب به نسبت بچه‌های عادی دوستای کمتری دارن، کمتر بیرون میرن. از طرفی لوکا از یه سنی به بعد به خاطر فشارها و تنش‌هایی که توی خانواده بود، پدر و مادرش میذارنش پیش پدر بزرگ مادر بزرگش زندگی بکنه. بعد خیلی منزوی شده بود، هیچ دوستی نداشت. پدر بزرگ مادر بزرگش هم از پدر و مادر خودش هم آدمای عجیب غریب تری بودن. از اینایی بودن که لوکا رو میشوندن، بهش میگفتن که آره اون دنیای بیرون دنیای خیلی کثیفیه. کثیف منظور هم کثیف آلوده منظورشون بود، هم از این بابت که مثلا آدمایی که اون بیرون هستن اصلا آدمای خوبی نیستن. خونه امن‌ترین نقطه تو همش باید تو خونه باشی. برای همین هم لوکا هیچ دوستی نداشت. خیلی بچه منزوی بود. ولی خب از یه سنی به بعد، از موقعی که دیگه پیش پدر بزرگ مادر بزرگش بود، دیگه بهش اجازه دادن که بره مدرسه. ولی خب اون دوران طلایی که باید بچه توی مدرسه میگذروند و این نگذرونده بود. برای همینم توی مدرسه گوشه‌گیر بود و با کسی ارتباط برقرار نمی‌کرد. بقیه هم خب مسخرهش می‌کردن.
از این طرف لوکا یه اخلاق عجیبی داشت. خیلی روی ظاهرش وسواس داشت. خیلی براش مهم بود. حالا نمیگم آدم تمیزی بود یا آدم با کلاسی بود. یکم فکر کنم مشکل حالا اعتماد به نفس یا هر چیز دیگه ای داشت. از اینایی بود که یه سری مثلا میرفت موهاشو جلوی آینه درست میکرد. مثلا هی فکر میکرد الان زشت شده، الان مثلا صورتش کثیف شده، الان موهاش ریخته به هم. یه سری میرفت جلوی آینه مثلا لباساشو مرتب میکرد. مادر بزرگه اینقدر آدم بد اخلاق و عصبی بود که بعضی وقتا که لوکا اذیت میکرد یا بهونه میگرفت کتکش میزد. از اون طرف هم خب پدر و مادرش بعد یه مدت از همدیگه جدا شدن، به خاطر اینکه درست مادر وسواسی بود، خیلی خودش مشکلات روی روانی زیاد داشت، ولی پدر دیگه به اوجش رسیده بود. اسکیزوفرنیش خیلی خیلی شدت پیدا کرده بود. طبق گفته‌های خودش توهم میزد، صداهای خیلی عجیبی میشنید. پیش چندین دکتر رفت، دارو مصرف میکرد. حتی گاهی وقتا به خودکشی فکر میکرد. به این فکر میکرد که بهتر خودش رو از بین ببره. موقعی که لوکا 19 سالش شد، پدرش متوجه شد که لوکا شباهت خیلی زیادی به خودش داره. خب منزوی بودن و تنها بودنش و اینا که هیچی. کلا پدره احساس میکرد که لوکا هم مثل خودش اسکیزوفرنی داره. برای همینم بردش و توی یه مرکز روان درمانی بستریش کرد. اونجا تشخیص دادن که درسته لوکا هم مثل پدرش اسکیزوفرنی داره، پارانویا هم داره، یعنی توهم میزنه. تا مدت‌ها هم خب دارو مصرف میکرد. داروهای مثل پاراکسیتین و لوراسپام که هر دوتاشون ضد اضطراب و ضد افسردگی ان. لوکا توی یکی از شهرهای کوچیک اونتاریو زندگی میکرد. خب این شهر اونقدری از نظر فرهنگی غنی نبود که گرایش‌های مختلف جنسی رو به راحتی بپذیرن. لوکا هم از یه جا به بعد متوجه شد که بایسکشواله، یعنی هم میتونه با خانم باشه، هم میتونه با آقا باشه. این موضوع رو هم از همه قایم میکرد. حتی توی دوران مدرسه هیچ وقت هیچ دوست دختری نداشت. هیچ وقت هم صحبت نمیکرد پیش همکلاسیاش که بگه که دلش چی میخواد، گرایشش در واقع چیه. ولی دیگه سالهای آخر دبیرستان همه همکلاسیاش متوجه شدن که لوکا بایسکشواله. از اونجایی که خب میگم اونا تو شهر کوچیکی بودن و این چیزا براشون عجیب بود، باهاش رفتار خیلی بدی داشتن. خیلی اذیتش میکردن، بعضی وقتا حتی میزدنش. کلا اگه دقت بکنید، بولی شدن، اینکه بقیه برات قلدری بکنن، اذیتت بکنن توی دوران مدرسه، توی خیلی از پرونده ها هست. لوکا دقیقاً مثل پدرش از 18 سالگی به بعد صداهای عجیب غریبی رو توی سرش میشنید. البته یه چیزی رو بگم، کلا هر کس که ادعا بکنه صداهای عجیبی میشنوه، من فقط نقل قول از خودش میگم. اینطور نیست که بگم این موضوع ثابت شده. معمولا اینا همیشه ادعاهای خود اون طرفه. لوکا سال 2004 با یه دختر 21 ساله توی اینترنت آشنا شد که این دختره از نظر ذهنی عقل یه دختر 12 ساله داشت، یعنی بهره هوشیش در حد یه دختر 12 ساله بود. برای همین لوکا خیلی ازش سوء استفاده کرد. هم کلی ازش پول گرفت، با اسمش، با اعتبارش کلی کلاهبرداری کرد و بدهی بالا آورد. هم این که موقعی که می‌خواستن اولین رابطه جنسیشون رو داشته باشن، خب فکر کنید دختر 12 ساله، چون درسته 21 سالش بود از نظر قانونی، ولی خب عقل یه دختر 12 ساله رو داشت. متوجه نمیشد که داستان از چه قراره. میترسیده، هم اصلا بلد نبوده، نمیدونسته چی به چیه. لوکا به زور کار رو باهاش انجام میده، یعنی در واقع بهش تجاوز میکنه. لوکا بارها و بارها به اون دختر تجاوز کرد. همیشه هم از تجاوزا فیلم میگرفت. تا اینکه بالاخره دختره رفت به خانواده‌اش گفت و خانواده‌اش رفتن از لوکا شکایت کردن. هم به اتهام کلاهبرداری به خاطر اینکه با کارت اعتباری دختر کلی بدهی بالا آورده بود، هم به اتهام تجاوز. اتهام تجاوز رد میشه به خاطر اینکه اون دختر به هر حال از نظر قانونی 21 سالش بوده. گفتن که خب 21 سالشه، بچه که نبوده، زیر سن قانونی نبوده که تجاوز محسوب بشه. به هر حال احتمالاً یه رابطه جنسی دو طرفه بوده. ولی اتهام کلاهبرداری قبول میشه و لوکا مجازات میشه و مجبور میشه که جریمه بده. بعد همین اتفاقا بود که اسمشو به لوکا مگناتا تغییر داد. نه تنها اسمشو تغییر داد، بلکه یه تغییراتی رو هم توی چهرهش به وجود آورد. نمیگم کامپلت کوبید از نو ساخت، چون عکسای بچگیشو هم دیدید تا الان. بچگیش با بزرگسالیش تفاوت آنچنانی نداره، بیس چهره همونه، خیلی هم تغییر نکرده، ولی خب به هر حال بینیش رو عمل کرد، کاشت مو هم انجام داد. حالا موهاش رو حقیقتا من هرچی دقت میکنم متوجه نمیشم، یا خیلی بدجور ریخته بوده که کاشت انجام داده، یا یه فرمی شاید داده، شاید مثلا پیشونیشو کوتاه بلند کرده. به هر حال نمیدونم. توی عملهای تایید شده ای که گفتن لوکا مگناتا انجام داده، این دو مورد بوده. البته یه سری منابع یه چیز دیگه هم گفتن که با عمل جراحی برای خودش سیکس پک درست کرده. حالا این یه مورد دیگه نمیدونم، ولی خب هر چیزی برمیاد از این آدم. حالا اصلا کلا چرا این تغییرات رو اعمال کرد؟ همین که میخواست از زندگی قبلیش فرار کنه، هم اسمش رو عوض کرد، هم چهرهش رو تا حدودی عوض کرد. ولی در واقع لوکا خیلی ساده بخوام بگم
بیش از اندازه دوست داشت که توی معرض دید باشه، توی معرض توجه باشه. خب طبیعیه دیگه، توی اون خونه و اون خانواده بزرگ شدن یه طبقاتی هم داره. یکیش میشه همین که طرف همیشه یه کمبودهایی تو زندگی داره و دوست داره دیده بشه. برای همینم لوکا کلا از یه سنی به بعد خیلی تلاش کرد بره مثلا تو صنعت مدلینگ فعالیت کنه. من نمیگم زشته یا مشکلی داره یا چیزی، ولی خب بنا به هر دلیلی هیچ کس از لوکا خوشش نمیومد. یعنی موقعی که میرفت تست میداد همیشه ردش میکردن. برای همینم رفت عمل زیبایی انجام داد. گفت که شاید حالا خوشگل‌تر بشم، قبولم بکنن، در صورتی که فکر میکنم اگه اشتباه نکنم کلا کسایی که مدل میشن فکر کنم نباید عمل جراحی انجام بدن. نمیدونم بازم. Alright, my name is Luca Magnotta and I'm 25. And what do you do for a living? I'm a model. I do a lot of adult modeling and I do adult films as well, and I'm pretty comfortable in front of the camera, so I'm doing it for a while. و از یه جایی به بعد به خاطر اینکه دوست داشت به هر ریسمونی چنگ بزنه تا معروف بشه، تصمیم میگیره که وارد صنعت بشه که نمیتونم اسمش رو بگم، ممکنه که یوتیوب گیر بده. هر جا که خواستم اینو بگم، مثلا بگم چیز استار، میگم سوپر استار دیگه، خودتون بدونید منظورم اونه. در واقع خیلی دوست داشت که سوپر استار بشه توی اون صنعت، ولی خب توی اون هم موفق نشد. Okay, my name is Luca, and I'm a bisexual, and I like to sleep with both men and women, obviously, and I feel comfortable completely with both. And it's like 50-50 for me. Actually, it's a bit more. It's like 60% men and 40%. Yeah. Great, thanks for sharing that, Luca. You're very welcome. برای همینم کم کم تصمیم گرفت که از چیزهای کوچیک شروع کنه. تنفروشی میکرد دیگه، توی اسکورت فعالیت میکرد. اسکورت همونایی که مثلا زنگ میزنی یه جا، بعد میگی که یک چیز میخوایم، یه مورد میخوایم، برات مطابق با اون چیزی که میخوای مثلا یه کیسی رو میفرستن. خب بایسکشوال هم دیگه، هم با خانم رابطه داشت هم با آقا رابطه داشت. توی فیلم‌های آماتور اونجوری هم خب کار میکرد، فعالیت میکرد، ولی از این فیلمایی که هیچ وقت مثلا هیچ کس رغبت نمیکنه ببینه، جالب نیستن، کسی حاضر نیست مثلا بودجه‌ای واسش بذاره، سرمایه‌گذاری فیلم فیلم آماتور خونگی. خلاصه همه تلاشش رو داشت میکرد که سوپر استار بشه، ولی توی اون زمینه هم موفق نبود. اما یه چیزی رو همین الان بهتون بگم که لوکا مگناتا خیلی دوست داره که ما اونو یک سوپر استار بدونیم، ولی ما به خاطر اینکه لجش رو هم در میاریم حتی سوپر استار هم نمیدونیمش. البته میشه یک سوپر استار دست چندم به حسابش آورد و عکساش هم نگاه کنید، تلاش‌هاش واسه تغییر چهرهش و ژست هایی که توی عکس‌ها میگیره، اون چشماش، حالت چشماش شهلا میکنه، یه جوری لباشو نمیدونم، من حس میکنم ژست میگیره. عکسایی که من میبینم احساس میکنم از اوناییه که داره تلاش میکنه که شبیه این سوپر استارها به نظر برسه. خب در مورد ویکی‌پدیا نمیدونم اطلاع دارید یا نه. ویکی‌پدیا صفحاتش رو میشه ویرایش کرد، یعنی آدم‌های عادی، نه اینکه حالا هر کسی بتونه بره مثلا اینو کم کنه اون اضافه کنه، به هر حال یه تأییدی باید بشه. ولی هر کسی میتونه مثلا اگه بخواد تلاش بکنه میتونه مثلا یه صفحه ویکی‌پدیا درست کنه در مورد یه موضوعی. برای همینم لوکا میره 41 تا صفحه ویکی‌پدیا در مورد خودش درست میکنه و خیلی جالبه. پرونده لوکا مگناتا توی یوتیوب انگلیسی هم حتی کسی کامل بازگوش نکرده و من واقعا برام جالبه، آدمی که این همه تلاش کرد که انقدر معروف بشه حتی توی یوتیوب انگلیسی هم هیچ ویدیوی کاملی ازش موجود نیست. به جز ویکی‌پدیا لوکا میره توی تمام شبکه‌های اجتماعی عضو میشه. خب این صحبت مربوط میشه به قبل از اینستاگرام، یعنی توییتر بوده، فیسبوک بوده، مای اسپیس بوده، توی تمام اینا میره عضو میشه. یعنی هر اپلیکیشن یا هر سایتی که کلا موجود بوده تو میتونستی بری یه پروفایل بسازی و عکس از خودت بذاری، لوکا رو هوا میزده. که یاد یکی از دوستان میافتم 2 صفحه سوشال مدیا توی گوشیش داشت، یه برنامه‌هایی داشت که اصلا من نمیدونستم اینا چی ان. یه برنامه داشت که اصلا کره‌ای بود، نمیتونست حتی خوش نمیتونست بخونه چیه، ولی عضو شده بود. کاکائو تاک بود، تانگو بود، بی تاک بود، تو همه چی عضو بود. من نمیدونم چرا سرمو چرخوندم، این رنگ پشت سرم عوض شد، میترسم دست بهش بزنم دوباره چشمک بزنه. سبزم قشنگه. البته اینجور نبود که لوکا حسابهای شخصی بسازه، مثلا یه پیج بزنه خب لوکا مگناتا
مادر و خواهر و دختر خاله و دختر عمه رو بره مثلا فالو کنه یا اد بکنه. لوکا میرفت از خودش فن پیج درست میکرد، واسه خودش فن پیج درست میکرد، مثلا 10 تا 20 تا. البته یه چیزی بگم، این عجیب نیست، اونجوری که من متوجه شدم توی اینستاگرام خیلی ها این کارا میکنن که خودشون برای خودشون فن پیج درست میکنن که الان مثلا بگن ما خیلی مثلا باحالیم، که خب البته هدفش این بود که بگه منم کسی هستم، منم فالو میشم، منم اد میشم. بعدم با همون فن پیجا میرفت مثلا واسه پیج شخصیش یا اون پیجی که از همه مثلا بالاتر بود، حالا فیسبوک یا هر جای دیگه، کامنت میذاشت، از خودش تعریف میکرد. یعنی مثلا اینا طرفداراشن. تمام افرادی که لوکا رو میشناختن بهش میگفتن اتنشن، یعنی همون گدای محبت. دیگه همه دستشون اومده بود که لوکا هر کاری میکنه که مورد توجه باشه و بیشتر هم البته دوست داشت که معروف بشه. دیگه تمام این کارا هم جواب نداد و لوکا با خودش فکر کرد که خب الان وقتشه که برم خودم رو به یه آدم معروف بچسبونم. خب میشد بره مثلا خودشو بچسبونه به آنجلینا جولی، خودشو مثلا بچسبونه به براد پیت، خودشو بچسبونه به حالا هر کس دیگه، ولی میره خودشو به کی میچسبونه الان بهتون میگم. لوکا یهو علاقه خیلی شدیدی به قاتلای سریالی پیدا میکنه، میره در موردشون مطلب میخونه، خیلی به صورت وسواس‌کننده دنبالشون میکنه، علاقه‌مندها، از اون علاقه‌های خیلی خطرناک. بعد اون موقع میفهمه که خب فرد مورد نظرش رو پیدا کرده، الان وقتشه که خودش رو به آدم خیلی معروف بچسبونه. برای همینم میشینه همه جا میگه که من یه زمانی با کارلا هومولکا قرار میذاشتم. کارلا هومولکا همون پرونده کن و باربی قاتله که خیلی دوست داشتم توی کانال بذارمش، ولی خب میدونید من تکراری نمیذارم. کانال های زیادی هستن که در موردش صحبت کردن، هرچند که دوست داشتم این ویدیوی مشتی 2 ساعته از توش در بیارم، ولی خب تکراریه. اگه دوست داشتید، حالا اگر که درخواست ها زیاد بود، شاید یه روزی ویدیوشو درست کنم. میره میگه که آره من با کارلا هومولکا دوست بودم. خب کارلا هم کانادا بود دیگه، اینم کانادا بود. یعنی اونقدری مثلا اینطور نبود بگه که خب مثلا کارلا هومولکا که زیمبابوه است مثلا اینجایی، نه، جفتشون کانادا بودن دیگه. خیلی هم باور میکردن. الان برید سرچ کنید، همین الان ویدیو رو استاپ کنید، برید سرچ کنید، تو همین یوتیوب هم برید سرچ کنید، هست. بزنید لوکا مگناتا اند کارلا هومولکا، ویدیو میاد، عکس میاد. نه اینکه این 2 نفر با هم باشن. لوکا میره چیکار میکنه؟ عکسای کارلا رو میچسبونه کنار عکسای خودش. دیدید مثلا بعضیا عکسای عاشقونه درست میکنن، یه موزیک عاشقونه هم مثلا روش میذارن، از این کارا میکنه. حالا موزیک عاشقونه نیست، ولی عکسای خودشونو میچسبونه کنار هم دیگه و همه جا رو پر میکنه که آره مثلا ما یه زمانی با هم بودیم. حتی خیلی برای من عجیبه، توی این ویدیویی که من ازش دیدم که عکسای خودش و کارلا رو به هم چسبونده، یه عکس از مامانش میذاره. چرا؟ یعنی مثلا میخواد بگه ما مثلا یه خانواده بودیم، یا مثلا من نمیدونم چی رو میخواد ثابت کنه. مثلا کارلا هومولکا خب بلوند بود دیگه، مثلا عکس مامانه کنار عکس کارلا، یعنی مثلا میخواد بگه کلا ما با بلوندانش از تو برخواست میکنیم. نمیدونم واقعا هدفش چی بود. موقعی که لوکا این ویدیو رو درست میکنه، یه خبرنگاری بوده که داشته در مورد زندگی کارلا هومولکا تحقیق میکرده. خب سرچ میکنه، میرسه به این ویدیو. بعدش خیلی عجیب بوده، میگه نکنه واقعا مثلا این دوست پسرش بوده. خب خیلی ها اینجوریان دیگه، دارن در مورد یه قاتل سریالی تحقیق میکنن، مثلا میرن دوست دخترهای قبلیشون، دوست پسرهای قبلیشون رو پیدا میکنن که چون میخوان در مورد اصلا این اطلاعاتی که ما از بچگیای افراد داریم از دهن همین اشخاص گفته میشه دیگه. بعد این خبرنگار میره پیداش میکنه، بهش میگه که برام تعریف کن زمانی که مثلا با کارلا بودی چه جور بوده، قضیه خواهرش چی بود، فلان بود بهمان. حالا مثلا داستان کارلا هومولکا رو اگه شنیده باشید، کارلا اصلا معروفه به اینکه عاشق پاول بود، اصلا از همون سن خیلی کم کلا اصلا به قول خودش با کرگیش رو مثلا به همون پاول از دست داد. بعد این ادعا کرد که آره اصلا اول با من بوده. خلاصه میرمش میگه که آره قضیهتون چی بوده، که لوکا یه نگاه میندازه به خبرنگار، میگه که اصلا همچین چیزی نیست، من اصلا این ویدیو رو نساختم، احتمالاً کاری که از فن پیجامه میخواد منو خرابم بکنه. البته فن پیجاش منظورش همون 40-50 تا اکانتی بود که خودش ساخته بود. لوکا وقتی که دیگه از کارلا هومولکا هم ناامید شد و دید که نه با اون هم نتونست معروف بشه، رو آورد به یه سری سایت های عجیب غریب. یه سری سایت ها هستن که خدا وکیلی من سرچ کردم، یعنی دروغ نمیگم، سرچ کردم، چون من هم آدم کنجکاویم، هم دوست دارم که مثلا بدونم خیلی چیزا رو. یه چیزهایی که واقعا ممکنه هر کسی تحمل دیدنش نداشته باشه، خودم رو به چالش میکشم بعضی وقتا ببینم میتونم، که البته 90% واقعا نمیتونم. یه سایتی مثلا هست bescore.com که الان من زدم بسته شده بود ظاهرا.
زده انگار مثلا نزدیک یه 10 سالی هست. یارو نوشته، ایمیلش هم گذاشته مثلا این همه سال مثلا ما بودیم و فلان و اینا. سایت الان بسته شده ولی اون موقع باز بود. ویدیوهای خیلی ترسناکی روش می‌ذاشتن. نمیدونم شاید توی دیپ وب بوده، شاید توی دارک وب بوده، شاید دسترسی عموم مثلا حالا بهش فعال نبوده، نمیدونم. ولی لوکا میرفته توی این سایت ها ویدیوهای وحشتناک میدیده. خب من مثلا خودم سرچ که کردم یه سری مثلا ترسناک ترین ویدیوها کدومان و اینا، خود ویدیوها خب تو یوتیوب نمیان، یوتیوب نمیذاره تو ویدیوی خشن بذاری، ولی مثلا توصیفاتشون رو گوش میدادم. مثلا یه عکس از اون ویدیویی که مثلا بوده یه زمانی توی سر اینترنت میذارن، روش صحبت میکنن که قضیه این چی بوده، که خیلی بعضیاش خیلی وحشتناکه. ولی خب اون موقع ویدیوها کاملا درسته، مثلا 10 دقیقه 1 ساعت اونا موجود بوده و لوکا میرفته نگاهشون میکرده. تمام این ویدیوها هم شامل خودآزاری، حیوان‌آزاری، کودک‌آزاری، نمیدونم رابطه های جنسی عجیب غریب، خشن. حالا قتل رو معمولا قتلایی نبودن که مثلا یه نفر تو خونش یکی رو بکشه، مثلا این کارتلا و اینا بودن سر میبریدن، از اینجور چیزا بوده. لوکا هم خب عشق این چیزا هم نشست اینا رو با دقت تمام دنبال میکرد. رفته رفته انقدر از این ویدیوها خوشش اومد که تصمیم گرفت با یک تیر دونشون بزنه. هم این که خب کنجکاو بود، هیجان داشت، دوست داشت که خودش هم عضوی از اون افراد باشه و یه ویدیوی خیلی تاپ اونجا آپلود بکنه. هم از اون طرف با خوش فکر کرد که شاید با این ویدیو بتونم معروف بشم و همون موقع بود که ویدیوی معروف One Boy Two Kittens رو منتشر کرد. یه سری ویدیوهای معروف توی اینترنت هستن که ریشه همشون اصلا اسمها شبیه همه، یعنی استایل اسمها شبیه هم دیگه است. ریشه این ویدیوها برمیگرده به خیلی سال پیشا که یه ویدیو تو اینترنت منتشر شد به اسم Two Girls One Cup، 2 دختر 1 فنجون. اصلا پیشنهاد نمی‌کنم که این ویدیو رو برید ببینید. اصلا من نمیدونم این ویدیو هست یا نه، چون من فقط یه بار سرچش کردم. بعد میری قسمت تصاویر یا قسمت ایمیج رو میزنی، یه مثلا فوتج، یه شاتی از ویدیو هست. حالا ما کار به محتوای اون ویدیو نداریم که بعدها البته گفتن که اصلا همچین چیزی نبوده، این 2 تا دختر داشتن بستنی شکلاتی میخورن. نمیدونم، امیدوارم که همین بوده باشه، ولی به هر حال هر چی که از خیلی چندشه. اسم این ویدیو، اون آهنگ اسمش Two Girls One Cup خیلی معروف شد. یه پرونده خیلی معروف اوکراینی هست که اون رو هم خیلی دوست دارم بزنم توی کانال، اگه دوست داشتید بگید. اونا هم یه ویدیوی معروف دارن که دارن با یه چکش یه مرد بیچاره رو میکشن. اسم اون ویدیو هم مثلا 3 Guys One Hammer، 3 پسر یا 3 مرد 1 چکشه. خلاصه اینم یه ویدیو دیگه. باز خیلی اومدن ویدیوهای طنز ساختن، ویدیوهای فان ساختن. نمیدونم حالا یادم نیست، مثلا چه میدونم یه مرد یه خودکار، البته چرا یکی هست، یه مرد یه لیوان فکر کنم هست که اونم خیلی بده، ندیدم البته. خلاصه این اسم خیلی معروف شد. حالا لوکا مگناتا هم از اونجایی که کلا آدم اسکی رونده‌ایه، کلا آدم خلاقی نیست، موقعی که این ویدیو رو میذاره مال بعد از انتشار این ویدیوها بوده. اسمش رو میذاره One Boy Two Kittens، 1 پسر و 2 تا بچه گربه. الان میخوام که یه چیزی رو بهتون بگم که از اینجا به بعد ویدیو قراره خیلی وحشتناک بشه، مربوط به حیوان آزاریه. حیوان آزاری که خیلی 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 ممکنه ناراحت عصبانیتون بکنه. البته شاید اگه سرچ بکنید ویدیوهاش بیاد. من تمایلی نداشتم، سرچ نکردم. توی یوتیوب سرچ کردم چون میدونستم خب سیفه، یعنی خود ویدیو رو به من نشون نمیده. دوست داشتم اطلاعات بگیرم که چی بوده. چیزی هم که میخوام بهتون بگم توصیفیه که من شنیدم و خوندم، چیزی نیست که دیده باشم. توصیه هم نمی‌کنم که برید همچین چیزی رو ببینید. لوکا توی اون ویدیو در حالی که خب صورت خودش مشخص نیست، چند تا بچه گربه رو برمی‌داره میکنه توی کیسه رو وکیوم میکنه، در نتیجه بچه گربه ها توی کیسه خفه میشن و از دنیا میرن. خب خیلی ویدیو دردناکیه. موقعی هم که منتشرش میکنه چند ساعت بعد ویدیو پاک میشه. خیلی‌ها گزارش میدن ویدیو پاک میشه. ولی تو همون چند ساعتی هم که منتشر شده بوده خیلی‌ها اون ویدیو رو دیدن و مردم شدیداً عصبانی شده بودن. دنبال این بودن که بفهمن کی این بلا رو سر اون بچه گربه آورده. حتی یه آقای به اسم رایان بویل قشنگ همون موقع که ویدیو منتشر میشه خیلی‌ها دیده بودن، خودش هم دیده بوده، هنوز 24 ساعت از منتشر شدن ویدیو نگذشته بوده، میاد یه گروه فیسبوکی درست میکنه، هر کسی رو که میشناخته توی اون گروه میاره، بعد مردم هم هی انتشار میدن، هی شیر میکنن، خیلی‌ها عضو میشن.
همه داشتن عقلاشون رو روی همدیگه میذاشتن که بگردن ببینن که کی این کار رو انجام داده، ببینن اصلا چیکار میتونن در رابطه با این ویدیو انجام بدن. به لوکا لقب قاتل گربه‌کش وکیومی رو میدن. البته ما میدونیم لوکا بوده، اونا خب هویتش رو نمیدونستن. پای سازمان حمایت از حیوانات هم میاد وسط. اونا هم میان توی اون گروه عضو میشن و موقعی که متوجه میشن که چه اتفاقی افتاده، همه‌شون به اتفاق میگن که این شروع یک اتفاق خیلی بدتره. آدمی که اومده جلوی دوربین این کار رو انجام داده، میتونیم حدس بزنیم که بعدها ممکنه کارشو خیلی بدتر انجام بده. ممکنه که حتی این بلا رو سر یه آدم بیاره. یه سری از بچه‌هایی که توی اون گروه بودن، کسایی بودن که خیلی از کامپیوتر سر در می آوردن، از اینایی که بلدن هک بکنن، آی پی های فیسبوکی رو میتونستن پیدا بکنن. آی پی اون ویدیو رو تونستن گیر بیارن، فهمیدن که مثلا خب به چه اکانتی وصل بوده، تونستن یه چیزهای کوچولویی پیدا بکنن. البته نه اینکه بتونن دقیقاً هویت لوکا مگناتا رو متوجه بشن. بعد از اینکه کلی تحقیق و بررسی کردن، رسیدن به همون فن پیج ها و کلا همون اکانت هایی که لوکا ساخته بود. یعنی لوکا رو پیداش کردن. نشستن ویدیوهایی که از لوکا توی اینترنت موجود بود رو نگاه کردن. خب لوکا از اونایی بود که خیلی از خودش عکس میذاشت توی فضای مجازیش. خب آدم خودشیفته‌ای بود دیگه. یه چیز دیگه هم که باید در مورد عکسای لوکا بهتون بگم اینه که لوکا انقدر دوست داشت، این حکایت خیلی از اشخاصیه که توی اینستاگرام حالا پیجای بالا دارن و زندگیایی که واقعا واقعی نیست و فیکه، میخوان بگن ما همیشه خیلی خوب زندگی میکنیم، خیلی خوشبختیم، جای خوب میریم. لوکا دیگه مثلا اون موقع خیلی آماتورگونه این کار رو انجام میداد، میومد فتوشاپ میکرد عکس خودشو مثلا توی عکسای دست جمعی مردم که مثلا تو جاهای باحال بودن، نمیدونم تو قایق بودن، که مثلا آره اینا دوستای من، دستت که لوکا هیچ دوستی نداشت. میگفت که آره مثلا من الان فلان جا، من الان پاریسم، من الان فلان جا. بعد این گروهی که داشتن در مورد لوکا تحقیق میکردن، دونه دونه این عکس‌ها رو نگاه کردن، فریم به فریم ویدیوهای لوکا، ویدیوهایی که از خودش میذاشت رو نگاه کردن. اومدن چیکار کردن؟ خب اون ویدیو درسته که پاک شده بود، ولی خیلی جاهای دیگه خیلی‌ها سیوش کرده بودن، بودش منتشرش کرده بودن، یعنی میتونستی اگر میگشتی پیداش کنی. اون گروه هم اون ویدیو رو داشتن. اومدن اون ویدیو رو فریم به فریمش رو با عکسای لوکا مطابقت دادن که متوجه یه سری چیزا شدن. اولا که لوکا قبل از اینکه اون بچه گربه رو بکشه، خب تاریخ عکس‌ها مشخصه دیگه، این گروه متوجه شدن که قبل از اینکه اون ویدیو منتشر شه، لوکا یه سری عکس با چند تا بچه گربه گذاشته که این نشون میداد که خب اینا همون بچه گربه‌ای هستن که خفشون کرده. همون موقعی که داشتن این کارا رو انجام میدادن، یه ناشناس به سازمان حمایت از حیوانات ایمیل میزنه، بهشون میگه که من میدونم این کارا کار کیه، من میدونم شما دنبال کی میگردید، میخوام بهتون کمک بکنم. شخصی که دنبالش هستید اسمش لوکا مگناتاست. لوکا مگناتا متولد روسیه است و در حال حاضر ساکن آمریکاست. که اون شخصی که این ایمیل رو زده بود در واقع خود لوکا بود. یعنی خودش اومد گفت که آره مثلا کار لوکا، اینم برمیگرده به همون قضیه که میخواست به هر ریسمونی شنگ بزنه تا معروف بشه. خلاصه اون اشخاص کلی اطلاعات در مورد لوکا پیدا کردن. اون دنیای خیالی که هم توی ویکی‌پدیا و هم توی صفحات مجازیش ساخته بود رو شخ زدن و کلی اطلاعات به دست آوردن. بعد از اینکه مدارکشون تقریبا کامل شده بود، تصمیم گرفتن که برن ازش شکایت بکنن. بعد تصمیم گرفتن که ردش رو بزنن. سازمان حمایت از حیوانات یه پرونده تشکیل داد، تمام مدارک رو ضمیمه پرونده کرد. بعدم رد لوکا رو زدن و متوجه شدن که در حال حاضر تورنتوه، اما اینکه دقیقاً کجای تورنتو بود رو نمیدونستن. بالاخره تصمیم گرفتن که برن سراغ پلیس، ولی پلیس اصلا بهشون کمک نکرد. خب میگفتن این ویدیوها امکانش هست که جعلی باشه. بعدم تا زمانی که هویت فرد توی ویدیو رو نمیدونستن، خب نمیتونستن کاری انجام بدن. 8 ماه تمام گذشت و هیچ کس به این افراد کمکی نکرد و خودشون خودجوش داشتن تمام زورشون رو میزدن تا لوکا رو پیداش بکنن. تا اینکه یه روز دوباره یه نفر دیگه بهشون ایمیل زد که میتونید یه نگاهی به این لینک ها بندازید. اون لینک چند تا ویدیوی جدید بود که لوکا منتشر کرده بود. این دوتا ویدیو یکیش توی نوامبر گرفته شده بود، یکیش توی دسامبر. خب دسامبر ماه کریسمس دیگه، 25 دسامبر کریسمسه. در مورد ویدیویی که ماه نوامبر منتشر شده بود، اون ویدیو یه بچه گربه رو نشون میداد که ته یه جارو بسته بودنش و توی وان همون گذاشتنش و اون بچه گربه خفه شد. باز هم لوکا خودش رو توی ویدیو نشون نداد. ولی ویدیویی که مربوط میشد به ماه دسامبر یه مرد نشون میداد که لباس بابا نوئل تنشه، باز هم چهره مشخص نبود. لباس بابا نوئل تنش بود و یه بچه گربه رو به خورد یه مار پیتان خیلی بزرگ داد. مار پیتان که بهش پیتون هم میگن. که
اینجا باید یه استاپ کرد. اینکه لوکا ماه دسامبر با لباس بابا نوئل این کار رو انجام داده، همچین ویدیو گرفته، نشون میده که از قبل واسش برنامه‌ریزی کرده. اینجور نبوده که مثلا الان داره فکر میکنه بگی خب فردا یه ویدیو بگیرم در این باره. نه، نشسته از قبل بهش فکر کرده که دسامبر ماه کریسمس این ویدیو رو بگیره. وقتی هم که لباس بابا نوئل پوشیده بوده خب مشخصه از قبل بهش فکر کرده بوده. الان که دیگه سازمان متوجه شده بودن که پلیس بهشون کمک نمیکنه، از تمام دنیا خواستن که بهشون کمک بکنه. هر جایی که میتونستن، توی فیسبوک، توی توییتر، توی شبکه‌های اجتماعی مختلف در مورد لوکا صحبت میکردن، اطلاعات رو دست به دست میکردن که بلکه یک نفر بتونه کمک بکنه بهشون. لوکا موقع واسه تعطیلات رفته بود لندن. حتی روزنامه سان لندن در مورد لوکا نوشت، توی یه ستون ازش خواستن که خودش بیاد با پای خودش رو معرفی بکنه. و خیلی جالبه که لوکا یه روز میره دفتر روزنامه سان، میگه که خب من اینجام، یه قرار ملاقات بذاریم، همونطور که ازم خواستید اومدم، چیه داستان چیه، با من چیکار دارید؟ اونجا نشوندنش، کلی باش صحبت کردن، گفتن که آره تو این کارو کردی، این ویدیوها رو تو گرفتی. اونا انکار کرد، گفتش که نه کار من نبوده. هر کاری کردن زیر بار نرفت. خب مدرکی هم نداشتن دیگه. درسته که یه سری عکس و یه سری چیزهایی که مطابقت داده بودن پیدا کرده بودن، ولی هنوز هم اونقدری محکم نبود که بتونن متهمش بکنن. در آخر هم لوکا انقدر که دیگه بهش فشار آوردن که تو این کارو کردی اعتراف کنه، میگه که شاید این ویدیوها به من ربط داشته باشه ولی کار من نیست. احتمالاً کار فن پیجامه. اونا قبلا هم این کارو کردن در رابطه با کارلا هومولکا. کلا اینا فن پیجا کارشون اینه، دوست دارن اذیت بکنن. اونا این کارو کردن که منو بدنام کنن. And it's all because of this whole rumor of you dating Karl Homolka. This is the thing that's... The rumors destroyed my life, basically, and I've been receiving death threats. My address is posted, that's why I had to move. ولی جالبه موقعی که دفتر روزنامه رو ترک کرد، فرداش یه نامه واسه روزنامه سان نوشت و گفتش که واقعا دارم لذت میبرم از این که میبینم این همه آدم دارن تلاش میکنن ولی به نتیجه نمیرسن. اینا حتی نمیدونن من کیم، حتی نمیدونن اسمم چیه. برگ برنده دست منه و حالا میخوام به این کار ادامه بدم. دفعه بعدی که یه خبری از من بشنوید دیگه در مورد بچه گربه ها نیست. این دفعه پای یک آدم واقعی قراره در میون باشه. ته نامش هم اسمشو نوشته بود و نامه رو امضا کرده بود. یعنی روز قبل همه چیو انکار کرد، امروز قشنگ توی نامه اعتراف کرد. البته علت این که خب اومد این نامه رو نوشت اینه که متوجه شد که هیچ کس حرفشو باور نکرده. همه میدونستن که کار خودشه. موقعی که به پلیس لندن اطلاع دادن که همچین اتفاقی افتاده و این شخص خودش توی نامه اعتراف کرده که چیکار کرده و قراره در آینده چیکار بکنه، پلیس گفت که به ما ربطی نداره، این از حوزه ما خارجه. این آدم کاناداییه، اون ویدیوها توی کانادا منتشر شده و دولت کانادا هم باید بهش رسیدگی بکنه. به خاطر اینکه لوکا توی لندن فقط توریست بود، فقط داشت خوش میگذرون. اگرم خبطی میکرد، کاری انجام میداد، خب برش میگردونن کشور خودش. پس در نتیجه گروه فیسبوکی رایان بول دست به کار شدن و دوباره شروع کردن که خودشون مدارک جمع بکنن. ظاهرا اینکه 2 تا ویدیو جدید منتشر کرد به نفعشون شد، چون که تونستن اطلاعات خیلی بهتر و جدیدتری به دست بیارن. مثلا لباساشو مقایسه میکردن. یه کتی داشت، از این کتایی هستن خیلی پف پفیان. یه کتی داشت که مثلا توی یکی از ویدیوها تنش بود، بعد همون کت توی عکسای مثلا فیسبوکش میدیدی که تنشه. یا یه مبلی داشت توی یکی از ویدیوها، مبل مشخص بود، توی مثلا عکساش هم اون مبل رو میتونستی ببینی. یا اون ویدیویی که یه مار پیتان خیلی بزرگ روش بود، ماره روی یه صندلی بود، صندلی یه شکل خاصی بود، یه جنس چوب خاصی داشت، یه رنگ خاصی داشت. اون صندلی رو تونستن توی عکسای فیسبوک لوکا پیدا بکنن که سگ چیواوای خودش رو گذاشته بود روش. یه چیزی هولوش 18 ماه از اولین ویدیویی که لوکا منتشر کرده بود گذشته بود و این گروه فیسبوکی 18 ماه رو داشتن تلاش میکردن تا این مدارک رو جمع کنن. در نهایت مدارکشون انقدر محکم بود که تصمیم گرفتن برن با پلیس صحبت بکنن. تا اون موقع این گروه عکس‌ها و ویدیوهای اصلی رو منتشر نکرده بود. یعنی فقط در مورد لوکا می‌نوشتن. نیومده بودن مثلا خود ویدیو رو، اون مقایسه‌ای که کرده بودن و اون چیزایی که به هم چسبونده بودن و به مردم نشون بدن. موقعی که رفتن پیش پلیس دوباره ناامیدشون کرد و گفتن که خب مدارک کافی نیست. برای همینم دیگه این بار تصمیم گرفتن که از مردم کمک بخوان. تمام مدارک رو منتشر کردن. مقایسه هایی که انجام داده بودن، عکس‌ها و ویدیوهایی که کنار هم چسبونده بودن که آره مثلا این کت تو این ویدیو هست، تو این عکس هم هست. و هیچ کس نمیدونست که لوکا در حال آماده شدن واسه انتشار کردن ویدیو جدیدشه. تامنیل اون ویدیو یا عکس کاور اون ویدیو عکس یه مردی بود که
یه هودی بنفش تنش بود و یه یخشکن گرفته بود دستش. عنوان ویدیو هم نوشته بود که یک دیوونه یا یک مجنون و یک یخشکن. یه نفر اومده بود کامنت گذاشته بود که وای از کجا میتونم این ویدیو رو پیداش بکنم، ویدیویی که مثلا 24 ساعت کلا تولید شده، این مثلا انگار داشته ماها دنبالش میگشته. و خب ما میدونیم که اون شخصی که این کامنت گذاشته در واقع خود لوکا مگناتا بوده. بیاین واسه چند دقیقه لوکا مگناتا رو بذاریم کنار و در مورد لین جون صحبت بکنیم. لین جون یه دانشجوی چینی بود که از شهر ووهان اومده بود کانادا و داشت توی دانشگاه کنکوردیا علوم کامپیوتر میخوند. لین جون 33 سالش بود. یه پسر خیلی باهوش و زرنگ که خوره کامپیوتر بود. اصلا هر چیزی که در مورد کامپیوتر بود رو لین جون میدونست. منو یاد مهدی شجاری میندازه. یه بار یه نفر واسش نوشته بود که تو اول موبایل بودی بعد دست با در آوردی. در مورد لین جون هم باید بگیم که لین جون انگار اول کامپیوتر بود بعد دست با در آورده بود. موقعی که لین جون می‌خواست بیاد کانادا واسه ادامه تحصیل، خانواده‌اش زیاد راضی نبودن. از این خانواده‌ای بودن که خب خیلی به هم دیگه وابسته بودن. خانواده تقریبا سنتی هم به حساب میومدن. مادرش همیشه نگران بود. خب از چین میخواست بره کانادا، همین که خب مسافت زیاد بود، بعد از یه فرهنگ کاملا متفاوت میخواست بره وارد یه فرهنگ جدید بشه، هیچ دوستی نداشت. خب برای هر خانواده‌ای سخته، اما خب مادر لین یکم زیاد از حد دوستش داشت و نگرانش بود. کلا چهرهشو ببینید، از این چهرهاییه که یه لبخند کوچولو، یه ته لبخند همیشه توی صورتش داره. موقعی که میرسه کانادا خیلی زود با همه ارتباط برقرار میکنه. البته هنوز نتونسته بود دوستای خیلی صمیمی و خیلی زیادی پیدا بکنه، ولی خب داشت کم کم خودش رو وفق میداد با شرایط. از اونجایی که مادرش همیشه نگرانش بود، هر جا میرفت از خودش ویدیو میگرفت، یا مثلا تماس تصویری زنگ میزد به مامانش و میگفت که مامان نگاه کن، من الان اومدم فلان جا، مثلا میخوام از اینجا برم اون ور خیابون، تو هم با من مثلا بیا. بعد مثلا از این ور خیابون همونطور که گوشیش توی دستش بود راه میافتاد مثلا میرفت اون ور خیابون. خلاصه همه این کارا رو میکرد که به مادرش بفهمونه که نگران من نباش، من جام امنه. ولی خب شاید مادرش درست فکر میکرده و شاید لین جون جاش همچین هم امن نبوده. روز 24 می 2012 لین سر کارش حاضر نمیشه. کلیشه اکثر پرونده‌های جنایی که طرف سر کارش حاضر نمیشه و همه نگرانش میشن، اینو شاید قبلا هم گفته باشم، این نشون میده که مثلا طرف خیلی آدم منضبطی بوده دیگه. چون اگه یه آدمی که همیشه غیبت داره غیبت بکنه کسی متوجه نمیشه. لین هم از اونایی بوده که خیلی منضبط بوده، همیشه سر کارش به موقع حاضر میشده، یا اگر هم میخواسته حاضر نشه حتما زنگ میزده یا مرخصی میگرفته یا میگفته که مثلا من امروز نمیتونم بیام سر کار. اون روز هم بدون اینکه به کسی خبر بده، اصلا انگار آب شده بود رفته بود زیر زمین. همکاراش بهش زنگ زدن جواب نداد. رئیسش نگران شده بود. یکی از دوستای لین که همکارش هم بود انقدر نگران شد که زنگ زد چین که با مادرش صحبت بکنه. فکر کنید مادر همین جوری نگران بچهش بود. الان که دیگه دوستش از کانادا زنگ زده بود بهش و گفته بود که از پسرت خبر نداریم. یعنی نمیتونم اصلا تصور کنم که اون لحظه مادره چه حالی بهش دست داده بود. یکم برگردیم به عقب‌تر، قبل از 24 می. لوکا مگناتا توی کرگزلیست که قبلا در موردش صحبت کردم توی ویدیوی بریدی و استرایک، که یه چیزی تو مایه‌های دیوار خودمون میری آگهی میدی، آگهی فروش وسیله، خونه یا خدمات یا هر چیز دیگه‌ای. میتونی حتی در رابطه با چیزهایی مثلا مسائل جنسی هم بری آگهی بذاری. لوکا هم رفته بود یه آگهی گذاشته بود. اونجا آگهی‌ها رو نمیتونی خیلی واضح مثلا بگی من یه شریک جنسی میخوام. یه سری چیزایی هستن که به هر حال یه اصطلاحاتی به کار میبری که میفهمن تو قصدت چیه و چی میخوای. لوکا هم رفته بود یه آگهی گذاشته بود و درخواست یه شریک جنسی کرده بود. یه شریک جنسی که بیاد پیش لوکا با هم دیگه رابطه جنسی داشته باشن و به جز رابطه جنسی طرف با روابطی مثلا ارباب برده و فتیش و اینجور چیزا هم مشکلی نداشته باشه. لین به آگهی جواب داده بود و شب 24 می با لوکا قرار ملاقات گذاشته بود. اینکه چه مکالمه‌ای بینشون شکل گرفته هیچ وقت منتشر نشده، اینکه چیا به هم گفتن، اینکه چه تصمیمی گرفتن، اینکه کلا محور دوستیشون چی بوده، قرار بوده چیکار کنن، هیچ کس نمیدونه. منتشر نشده و من خیلی خوشحالم که منتشر نشده، به خاطر اینکه 100% اگر منتشر میشد خیلی ها ممکن بود که قضاوت‌های بیجا بکنن و من واقعا خوشحالم که متن اون آگهی و متن چت این دو نفر هیچ وقت منتشر نشده. بیاین تصاویر دوربین مداربسته رو دنبال بکنیم. تو این تصاویر میبینیم که لین به همراه لوکا از بیرون میان. اونجوری هم نیست که بگی زوریه یه نفر اسلحه گذاشته مثلا پشت سر لین، مثلا لوکا داره مجبورش میکنه. نه، نمیگم خیلی خوش و خورم خودتون دارید میبینید، ولی
خب عادی هم دیگه، خیلی عادی دارن وارد میشن. حتی خب تو دست یکیشون هم انگار غذا خریدن، میرن توی آپارتمان. ولی بعد از چند ساعت لین دیگه نمیاد بیرون، لوکا تنها میاد. فردای اون روز یعنی 25 می یه ویدیوی جدید توی bescore.com منتشر میشه. اون ویدیو هم مثل بقیه ویدیوها شاید باشه تو اینترنت، شاید نباشه، نمیدونم، من ندیدم. چیزایی که میخوام در مورد جزئیات اون ویدیو بهتون بگم حتی شاید از ویدیوی گربه ها هم 100 لول بدتر و وحشتناکتر باشه. اصلا چیزیه که تو انیمیشن هم حتی نمیتونی تصورش رو بکنی، خیلی ترسناکه. اون ویدیو در واقع همون ویدیوی معروف وان لونتیک وان آیسپک یا یک مجنون یک یخشکن، اونجوری که توصیفاتش رو من خوندم و شنیدم، یه ویدیوی حدوداً 11 دقیقه‌ایه. موقعی که ویدیو شروع میشه یک مردی رو به تخت بستن که خب اون مرد لین جونه. اولش عادیه، اینجور نیست که مثلا دارن شکنجهش میکنن یا کارش میکنن، اینجور هم نیست که به زور بسته باشنش به تخت، انگار خودش تمایل داشته که بسته بشه. خب کات میخوره، بارش میخوره و توی سکانس بعدی لینجون دیگه زنده نیست. لینجون دیگه زنده نیست و از بعد اون یک نفر وارد کادر میشه که در واقع لوکاه و لوکا با یخشکن چندین بار به جسد لینجون ضربه میزنه. بعدم با یه چاقو جسدش رو تیکه تیکه میکنه. دستا و پاها و سر رو جدا میکنه. بعد بالا تنه باقی میمونه. خب آلت تناسلی لینجون هنوز به بالا تنش وصل بوده دیگه. بعد از اینکه این کارا رو انجام میده، تو همون حینی که داشته این کارا رو انجام میداده، خب خون ریخته، گوشت ریخته، همون سگ چیواوایی که بهتون گفتم، امیدوارم اسمش رو درست تلفظ بکنم، اونم توی اتاق داره راه میره. بعد سگه، خب حیوانه دیگه، میاد حتی از جسد لینجون یه تیکه میکنه و میخوره. بعد خود لوکا یه تیکه از جسد رو میبره و میخورتش. بعد از اینکه خب عمل آدم خاریش تموم میشه، با جسد، با همون بالا تنه رابطه جنسی انجام میده. اینکه دقیقاً چی کار میکنه گفتن که خب با دست و رابطه دهانی و اونجور چیزها بوده، یعنی خودش با اون بالا تنه این کار رو انجام میده. بعد از اونجایی که دست و پاهای لین رو بریده بوده، یه دسته بریده شده لین رو بر میداره، دور آلت خودش میذاره و مثل حالت خود ارضایی کردن آقایون اون حالت رو، اون کار رو انجام میده. 25 می ویدیو منتشر شد. خب خیلی اون ویدیو رو دیدن. روز 26 می یه وکیل به اسم آقای راجر رنویل همین ویدیو رو دید. راجر توی آمریکا زندگی میکرد. یک روز تمام به اون ویدیو و جزئیاتش فکر کرد. همش با خودش میگفت که نه، اون ویدیو واقعی نیست. خب قبلا در مورد اون ویدیوهای مشابه که بهتون گفتم شنیده بود دیگه، اینکه بعضی اومدن مسخره بازی در آوردن، فیک اون ویدیوهای اصلی رو ساختن. همش داشت بهش فکر می‌کرد، ذهنش خیلی درگیر، ولی بالاخره دیگه عزمش رو جذب کرد و رفت به مقامات کانادا و آمریکا خبر داد و اونا رو در جریان گذاشت که همچین ویدیویی منتشر شده. و خب هم مقامات آمریکا و هم مقامات کانادا ویدیو رو جعلی دونستن. خیلی اعصاب خورد کنه میدونم، ولی از یک طرف یه کوچولو شاید بشه بهشون حق داد. به خاطر همون قضیه اون ویدیویی که بهتون گفتم، 2 دختر یه فنجون، چون اکثرا اومده بودن از اون ویدیو الگو گرفته بودن و طی سالیان دراز ویدیوهای اون مدلی ساخته بودن. پلیس هر اسمی که میشنید در مورد این ویدیوها، میگم مثلا یه مرد، یه خودکار، یه دختر، یه جا کلیدی، مثلا همچین اسمایی میشنید، میگفت که اینم یکی دیگه از همون ویدیوهای الکیه. به خاطر اینکه خیلی‌ها گزارش خیلی از ویدیوها رو توی اون سالا داده بودن، بعد خیلی‌هاشون جعلی از آب در اومده بودن دیگه، پلیس مثل حالت همون قضیه چوپان دروغگو شده بود دیگه. پلیس دیگه میگفت خب اینا هم مثل اوناست دیگه، اینا هم میماش چرت و پرت و جعلیه. سرایدار آپارتمانی که لوکا توش زندگی میکرد متوجه شده بود که لوکا سراسیمه هی یه چیزایی رو ور میداره، با خودش از بالا میاره پایین، میریزه توی سطل آشغالا، هی از این ور میره اون ور، از این ور میره این ور. میتونید خودتون الان این تصاویر رو که میبینید مربوط به همون موقع است. و نمیدونم دقت کردید یا نه، تیشرتی که تن لوکا در واقع همون تیشرتیه که تن لینجون بوده. اولش سرایدار فکر میکنه که خب لوکا اومده آشغال بریزه توی آشغالا، خب چه اشکالی داره. ولی یکم که میگذره میبینه وای چه بوی بدی از توی سطل آشغال میاد بیرون. خب درسته آشغال بو میده، ولی اون بو با بوی آشغال خیلی فرق میکرده. تا اینکه دیگه نمیتونه تحمل کنه، میره در سطل آشغال رو باز میکنه، میبینه که یه چمدون توشه. بعد در چمدون رو باز میکنه و بالاتنه لینجون رو توی چمدون پیدا میکنه و همون موقع با پلیس تماس میگیره.
از اون طرف خب بهتون گفتم همه داشتن دنبال لین میگشتن، مادرش از چین، دوستاش از این ور. پلیس داشت کلا دنبال لین میگشت. بعد که خبردار شدن که یه بالا تنه بدون سر و بدون دست و پا پیدا کردن، با خودشون گفتن که خب نکنه این مربوط به لین باشه، نکنه این جسد لین باشه. به خاطر اینکه موقعی که سرایدار به پلیس خبر داد، خیلی سریع رفتن دوربینای مداربسته رو چک کردن. توی دوربینایی که مربوط میشد به همون ساختمون لین رو دیدن. برای همین گفتن که خب پس 100% این جسد متعلق به لینه. توی دوربینا مشخص بود که لوکا هی از توی آپارتمانش میزده بیرون، هی میرفته بیرون، دوباره برمیگشته داخل. حتی چمدونه مال خودش نبود، یعنی اینجوری نبود که توی خونش باشه. تو همون مدتی که هی میرفته و میومده، رفته از فروشگاه چمدون رو خریده. البته یه سری کارهای دیگه رو هم توی این مدت انجام داده بود که جلوتر بهتون میگم. بعد از اینکه فیلم‌ها رو دیدن، رفتن توی آپارتمان لوکا که ببینن داستان از چه قراره. خب لوکا اونجا نبود، ولی حتی به خودش زحمت نداده بود خونش رو تمیز بکنه، آثار جرم از بین ببره. خونه حمام خون بود. همه چی توی خونه ریخته شده بود. پلیس هم حکم دستگیری لوکا رو گرفت و درخواست کردن که هر جا لوکا دیده شد بلافاصله برن و دستگیرش بکنن. به همه هم سپردن. عکسش رو همه جا پخش کرده بودن. از اونجایی که لوکا آدم خیلی زرنگ و باهوشی نبود، با همون اسم خودش یه بلیت میگیره و از کانادا خارج میشه، میره فرانسه. موقعی که میفهمن لوکا از کشور خارج شده، به خاطر نوع قتلش و شدت وحشیانه بودن قتلش، دیگه پای پلیس اینترپل هم میاد وسط. 31 می لوکا سوار اتوبوس میشه و از فرانسه میره آلمان، میره شهر برلین. 1 جون هم نتیجه آزمایشگاه میاد و متوجه میشن که اون بالاتنه متعلق به لین جونه. 4 جون یه نفر که توی یه کافینت کار میکرده زنگ میزنه به پلیس آلمان و میگه که لوکا مگناتا که الان پلیس بین‌الملل دنبالشه توی کافینت ما. پلیس میرسه اونجا، میبینن که لوکا رفته سراغ یکی از کامپیوترها، نشسته پشت یکی از سیستما، دستگیرش میکنن. حالا اولا که خیلی راحت دستگیرش میکنن، هیچ مقاومتی نمیکنه. ولی حالا لوکا چیکار داشته میکرده توی اون کافینت؟ خب شاید با خودتون بگید که داشته مثلا دنبال راههایی واسه فرار بوده، شاید داشته به این فکر می‌کرده مقصد بعدیش کجا باشه. نه، لوکا اسم خودش رو گوگل کرده بود و داشته کامنتاشو میخونده، کامنتای ویدیوشو میخونده، داشته خودش رو تحسین میکرده. البته کامنتای ویدیوش، کامنتایی که فکر کنم خودش با همون 40-50 تا صفحه مجازیش واسه خودش گذاشته بود. درسته که الان لوکا دستگیر شده بود، ولی 5 جون 2 تا بسته میرسه در 2 تا مدرسه مختلف توی ونکوور. 2 تا بسته که توی یکیش یک پای انسان بود و تو اون یکی هم یک دست انسان. خیلی از منابع میگن که موقعی که بسته ها رسیدن در مدارس، خب بازشون نکردن، یعنی از قبل میدونستن که نباید باز کنن. خیلی ها میگن باز کردن، ولی اینکه از قبل میدونستن باز نکنن قضیهش چی بوده الان براتون میگم. توی اون بسته ها یه سری یادداشتن بود، یادداشتایی که روی کاغذهای صورتی نوشته بودن، انگار مثلا نامه عاشقانه نوشتی. بعد متنشون رو واسهتون میخونم. یکیش خب یه نامه بود، یکیش هم یه شعر بود. شعر که چرس کنم، بهتره بگیم شعر و بر. میخوام شعر رو واسهتون بخونم، بعد خب وقتی که شعر انگلیسی رو به فارسی برمیگردونی، مصرع و قافیه و ایناش از بین میره. من سعی کردم خودم قافیه بدم، امیدوارم قشنگ در اومده باشه. روزها قرمزن، بنفشه ها آبیان. پلیس واسه شناساییت نیازمند گزارشات دندون پزشکیان. میدونم زیاد هم خونی نداره، ولی تمام تلاشمو کردم. یعنی این آدم حتی تو شعر گفتنم دزده، حتی تو شعر گفتنم خلاقیت نداره، به خاطر اینکه این شعر دزدیه. شعر Roses are red, violets are blue کلا یه شعر خیلی قدیمی، یه شعر عاشقونه است که معمولا مربوط میشه به عشاق و اینجور چیزا. مال سال مثلا 1500 اینجوری است. حالا چرا مدارس میدونستن از قبل و بسته ها رو باز نکردن؟ چون ظاهرا قبل از اینکه این بسته ها برسه در مدارس، یه بسته میرسه در دفتر پارلمان. توی اون بسته هم یکی دیگه از دست ها بود، به اضافه یه نوشته که توی اون نوشته بودن که استیون هارپر و لارن تسکی میفهمن که این کیه، میدونن قضیه چیه، این بار گند زدن. بعد یه نامه دیگه هم بود، نوشته بود که بهتره با لارن تسکی و خانواده‌اش حرف بزنید، اونا خیلی چیزا رو قایم کردن. حالا این 2 نفر کیان؟ استیون هارپر و لارن تسکی اولا که زن و شوهرن، دوما هر دوتاشون عضو پارلمانن. اونجور که میگن اینا داشتن خیلی مخفیانه در مورد لوکا مگناتا تحقیق میکردن. نمیدونم، حالا اینش مهم نیست. از اونجایی که اولین بسته رسید دست این 2 نفر، خب ظاهرا به همه خبر دادن که همچین بسته های ممکن ارسال بشه، درشو باز نکنید. حالا یا تو اخبار نشون دادن یا چی، میگم معلوم نیست. مدارس باز کردن بسته ها رو یا باز نکردن. حالا اینا مهم نیست. اون دست و پاها متعلق به لین جون بودن. حالا محتوای نامه ها چی بوده؟ کلا معنیشون چی بوده؟ این در حد یه تئوریه که البته به نظرم یکم منطقیه.
ظاهرا لوکا شک کرده بوده که یه سری افراد دنبالشن سر قضیه همون گربه ها. میخواسته حالا انتقام بگیره ازشون، شک کرده، فکر کرده لین جون هم حالا یا پلیس مخفیه یا عضو پارلمانه یا هرچی، این بلا رو سر لین جون آورده. بعد اعضای بدنش رو واسه همون هارپر و تسکی فرستاده که مثلا بگه که دیدید همکارتون مثلا میخواست فضولی کنه، میخواست مثلا خبرچینی کنه، من این بلا رو سرش آوردم. خیلی هم میگن اینه، بخاطر که خیلی عجیبه، مثلا اسم 2 شخص خاص رو آورده. خودم میدونه، شاید یه جای شنیده، خواسته حالا گندگویی بکنه و اسمشون رو توی نامه آورده. 18 جون لوکا رو برگردوندنش کانادا. دولت کانادا $375,000 خرج کرد تا بتونه لوکا رو برش گردونه به کشور خودش. بالاخره سر لین رو توی یه پارک پیدا کردن. حالا اونجایی که بهتون گفتم لوکا توی ورود و خروجش جاهای دیگه هم رفته، خب یه بار رفته توی پارک سر رو انداخته، چند بارم رفته اداره پست و اون اعضای بدن رو پست کرده بوده و گفته بوده که مثلا چند روز دیگه بفرستن در مدرسه ها. حالا چرا در مدرسه ها؟ شاید به خاطر عقده هایی که از زمان مدرسه داشته، خواسته حالا از اونجایی که توی دوران مدرسهش هیچی نبوده و هیچ وقت آدم مهمی نبوده، خواسته الان مثلا جلوی چند تا بچه مدرسه‌ای بگه که مثلا منم هستم، منم یه آدم مهمیم، جلوی اونا حداقل معروف بشه. در مورد زندگی لین جون لازم یه سری چیزهای دیگه رو هم بهتون بگم. لین جون در واقع گی بوده. موقعی که توی کشور خودش بوده خیلی سر این موضوع به خودش کلنجار میرفته، مثل خود لوکا. توی شهری زندگی میکرده، توی خانواده‌ای زندگی میکرده که این مورد خیلی بد بوده، همه بد میدونستن. هیچ کس هم گی بودن لین رو نمیدونسته. لین موقعی که میاد کانادا، در واقع یکی از دلایلی که میاد اونجا به خاطر اینکه خب راحت باشه، بتونه راحت‌تر علاقش رو و گرایشش رو دنبال کنه. توی کانادا با یه پسری آشنا میشه، خیلی هم همدیگر رو دوست داشتن، با هم دیگه توی رابطه بودن و میخواستن ازدواج کنن. حالا این تیکه رو نمیدونم خانواده یا میفهمن که با یه پسره یا در کل یه ازدواج سنتی براش در نظر گرفته بودن، چون میگم خانوادهشون از این خانواده‌های چینی قدیمی سنتی بودن. مجبورش کرده بودن که برگرده چین و با یه دختری که خودشون تعیین کرده بودن ازدواج بکنه. لین هم از دوست پسرش جدا شده بوده برخلاف خواستش و واقعا میخواسته برگرده چین و با اون دختری که خانواده‌اش گفته بودن ازدواج بکنه به خاطر خوشحال کردن خانواده‌اش. موقعی که از پارتنرش جدا شده بوده انقدر ناراحت بوده، احساس تنهایی میکرده از دوری پارتنرش. بعد از اون بوده که با لوکا آشنا شده. میگم اینکه چیا به هم دیگه گفتن، که چه قراری گذاشتن، اینکه توی زندگی واقعی لین اهل فتیش بوده، اهل روابط حالا جنسی ارباب و برده بوده، هرچی به نظر من اصلا مهم نیست. به نظرم اصلا و ابدا حقش نبود که این اتفاق واسش بیفته. نه تنها لین بلکه به نظرم هیچ کس حق این رو نداره که بنا به هر دلیلی جون یک انسان دیگر رو بگیره. و خب اینا رو گفتم که بگم واقعا خیلی ناراحت کننده است. فکر کنید خانواده‌اش خیلی آبرو برشون مهم بود. حالا یا میگم یا مخفیانه بین خودشون میدونستن که پسرشون گی بوده، میخواستن مثل پرونده باربارا بیکلند گی بودن پسرشون رو از بین ببرن، یا کلا نمیدونستن. به هر حال مطمئن باشید که خانواده‌اش به خاطر تحقیقات پرونده مجبور شدن عکس‌ها و فیلم‌های پسرشون رو ببینن. مطمئناً دیدن که جلوی دوربین چه بلایی سر پسرشون اومده. تمام دنیا هم حالا فهمیدن که پسرشون چی بوده. آبروشون به کنار، ولی پسرشون به بدترین شکل ممکن از دنیا رفته و بی‌حرمتی که به جسدش شد به نظر من قابل بخشش نیست. لوکا اعتراف کرد که همه ویدیوها رو خودش گرفته، کار خودش بوده. قتل لین رو هم کاملا گردن گرفت. با وجود اینکه صورتش خب مشخص نبود، میتونست همچنان بزنه زیرش، اذیت بکنه، انکار بکنه، ولی نه، گفتش که کار خودم بوده. اما هیچ وقت انگیزش رو از قتل لین نگفت. اون چیزی که گفتم در حد یه تئوریه، این که فکر می‌کرده لین خبرچینه، ولی من بعید میدونم. این آدم مریض‌تر از اونیه که بخواد به این مسائل فکر کنه. من احساس می‌کنم مثل خیلی از قاتل‌های دیگه، از اونجایی که هیچ جوره نتونست معروف بشه، از اونجایی که به هر ریسمونی چنگ زد و موفق نشد، گفت تیر آخر رو بزنم و حداقل با این کارم یه کاری بکنم که معروف بشم. انقدر معروف بشم که چند سال بعد کیمیا بیاد یه ویدیو در موردم بسازه. آخرین آپدیت هایی که ازش دارم اینه که خب اولا حکمش که حبس ابده و هیچ وقت قرار نیست از زندان بیاد بیرون. و اینکه خب نمیدونم شنیدید توی زندان ها میتونن زندانیا عضو یه سری سایت های دوستیابی شن مختص خود زندانیا.
میتونن با افرادی که اون بیرونن دوست بشن، حالا نامه‌نگاری کنن یا تلفنی، یا حتی بعضی وقتا مثلا میتونن طرف رو ببینن. لوکا هم توی یکی از این سایت ها عضوه و داره دنبال پرنس چارمینگش میگرده، به خاطر اینکه خب کلا درسته گفتم بایسکشواله اما گرایشش به مرده و داره دنبال یه پارتنر مرد خیلی خوب واسه آیندهش میگرده. اینم از ویدیوی لوکا مگناتا، با اینکه یکی از ویدیوهایی بود که به شدت ناراحتم کرد. واقعا من از لوکا مگناتا متنفرم. هیچ وقت حالا نفرتم رو نسبت به یک قاتل ابراز نکرده بودم، ولی از خود متشکر بودن، خود شیفته بودن و سنگدل بودن و بیروح بودن این آدم به نظر من اصلا قابل مقایسه با هیچ کس نیست. به معنای واقعی ازش بدم میاد، مخصوصا که با گربه ها این کارو کرد. حواستون باشه، لطفا سر به سر گربه ها نذارید. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. تا یه ویدیوی دیگه، شبتون بخیر و خداحافظ.